گلاب به رسم خوش آمدگویی. اوه بیا خانم‌های خیلی خوش اومدین. آینه گلاب به رسم خوش آمدگویی. خواهش می‌کنم. خوش آمدین. بچه تو عکس من تو عکس عکس هم میگیریم که یادگاری کنیم. اوه بیا خانم‌های
پرست هستن. اینطوری نیست. زرتشتیان آتش رو مقدس میدونن. در واقع هر 4 عنصر رو مقدس میدونن، اما آتش رو بیشتر. حالا چرا؟ یکی از دلایلش اینه که آتش رو به بالاه، رو به اهورامزدا و خدا هستش. یکی دیگه از دلایل اینه که آتش هرگز آلوده نمیشه. نه تنها آلوده نمیشه بلکه پاکیزه کننده هم هست و آتش نماد نور و روشنایی هستش. حالا که میدونین زرتشتیان آتش رو نمیپرستن، باید بگم آتشی که اینجا نگهداری میشه آتش بهرام هستش، مقدس ترین نوع آتش برای زرتشتیان. آتش بهرام چیه؟ آتش بهرام از 16 صنف کاری گرفته شده، یعنی از اجاق یک نانوا، یک خیاط، یک پارچه فروش گرفته شده که جمع‌آوری این 1 سال طول کشیده و روحانیان زرتشتی 1 سال عبادت کردن روی این آتش تا به این درجه و مقام رسیده. هنگامی که اعراب به ایران حمله میکنن، ما 3 تا آتشکده داشتیم که از آتش بهرام برخوردار بودن. 2 تاش متاسفانه خراب میشه، اما یکیش میمونه، آتشکده آذرفرنبخ توی استان فارس. آتش اون به صورت مخفیانه وارد یزد میشه، 700 سال توی یک غار نگهداری میشه، 300 سال توی یکی از روستاهای اطراف یزد و بعد از اون توی خونه های خود زرتشتی روحانیونشون که محلشون هم دقیقا نزدیک اینجا هستش اونجا نگهداری شده تا وقتی که ارباب جمشید امانت، یکی از زرتشتیان خیلی فعال هستن که توی مجموعه زرتشتیان پارسی هند هستن، میان اینجا رو تأسیس میکنن و از اون موقع تا الان این آتش اینجا نگهداری شده. آتش رو رفتین دیدین؟ الان که برید ببینید، با این دید برین آتش رو نگاه کنید که این آتش تنها آتش بهرامیه که از دوره ساسانیان باقی مونده، نه تنها توی ایران بلکه توی کل جهان تنها آتش بهرامیه که باقی مونده. خیلی هم عالی.
پرنیان بیا پایین. پاشو سیپو باز کنم. جام رنگیه، جذابشون میگن جوخونه. قابلیت شیشه رنگی که میبینید وقتی نون خوشو به شیشه میخوره تو محوطه همون هم رنگ و رنگی میشه. اواسه 10 حشرات گرم تشخیص بدن، حالا کل این رنگ تشخیص بدن. حشره گرم شده و نزدیک محوطه نمیشه و هر وقت گرم شده همون هم رفتن 2-3 تا از جام رنگی برداشتن، هوای گرم خارج شده دوباره جام رو گذاشتن. هر وقت سرد میشده تو همون شیشه وسط همون بود شیشه انداز میکردن چیز رو میریختن اونجا میشد که هوای همون گرم شد. اینجا واسه 240 ساله زمان قاجار. شما از در چوبی اومد درسته؟ از؟ در چوبی بله. یکی در استوانه یکی در حلقه. استوانه واسه مرداست، حلقه واسه زناست. هر وقت در استوانه باز بوده مردا میتونستن بیان همون، هر وقت در حلقه باز بوده زن میتونستن همون. اونجا گاه یه سر شیب داره گاه میرفته از قناتی چاه آب برم داشته بهش گاه میکشیدن آب برم داشتن منبع آب. دستش